روز بخیر. امروز 22 سپتامبر است و خبرگزاری شوروی تاجیکستان و جهان را از استودیوی مرکزی رادیو آزادی پیشنهاد شما می‌کنیم. سرخط بعضی از موضوعات برنامه. مسئولان شورای حقوق انسانی نزد پرزیدنت روسیه از نقض حقوق مهاجران بازداشت شده توجیه اسنای جنجال مربوط به لطوکوب نوروز زیکیروف اظهار تشویش کردند. کردها میگویند که تصمیم برگزاری نظرخواهی استقلال از اراق ببازگشت است. آنها میبایست که به نظرخواهی الترناتیو پیشنهاد کنند، اما هیچ اتفاق نیفتاد. و چرا زن تاجیکی که بیش از 100 سال عمر دارد از روی خط کمک گیرنده ها خارج شد. من به نظر میگرفتم که من امروز محتاجم، منتظرم، یا دهنم دارم، گشنیم، تشنیم، من چون به نظر نمیگرد الله. برنامه با تحولات اخیر در قضیه لطوکوب یک مهاجر تاجیک در مرکز سودای مسکو و سوی پاسبان‌ها شروع میکنیم. حادثه‌ای که 2 روز پیش اتفاق افتاد و باعث اعتراض ده‌ها مهاجران کاری گشت تا به شورای حقوق انسانی روسیه کشید. کارشناسان میگویند ظاهراً قضیه نوروز زیکیروف 27 ساله حل خود را مییابد، ولی در مجموع مشکل نقض حقوق مهاجران در این کشور باقی میماند. عبدالله شروف گزارش میدهد. نصف روز جمعه 22 سپتامبر مرکز سودای لوبلینا دوباره به کار شروع کرد. تقریباً 4000 مهاجران تاجیک نیز که در این مرکز مشغول کارند به فعالیت پرداختند. روز 20 سپتامبر پس از لطوکوب نوروز زیکیروف ارابکش این فروشگاه ده‌ها مهاجران تاجیک به نشان اعتراض در نزد دروازه مرکز سودا جمع آمدند. آنها طلب کردند که عاملان لطوکوب مهاجر تاجیک به جوابگری کشیده شود. گردی همایی مهاجران تاجیک روز 21 سپتامبر نیز تکرار شد و در پی این نیروهای امان دروازه فروشگاه را بستند. نیروهای انتظامی تجمع مهاجران تاجیک را پراکنده کرده تعداد از آنها را بازداشت نمودند. بعد از دخالت و مذاکرات سفارت تاجیکستان در روسیه با مقامات پلیس شماری از بازداشت شده ها آزاد گردیدند، اما 42 نفر دیگر هنوز در بازداشتند. در همین حال مسئولان شورای حقوق انسانی نزد پرزیدنت روسیه از نقض حقوق مهاجران بازداشت شده تاجیک نگرانی کردند. این گروه مهاجران روز 21 سپتامبر پس از گردی همایی نزد مرکز سودای مسکو دستگیر شدند. دینیس نبیولین عضو این شورا روز 21 سپتامبر به خبرگزاری رسمی تاس روسیه گفته است 22 شهروند تاجیکستان یک شبانه روز بدون غذا در شعبه پلیس نگهداری می‌شوند. و جز این 20 نفر دیگر بنابر نبودی جای در دالان شعبه جای کرده شدند. نمایندگان این شورا از وزارت امور داخله تقاضا کردند که حادثه لطوکوب شهروند تاجیکستان را سنجیده درستی عملکرد پلیس برای بازداشت آنها را بسنجد. در یک صحبت ویژه با بخش روسی رادیو آزادی کنستانتین ترویسکی حامی حقوق گفت очень часто к сожалению трудовые мигранты не знают о своих правах. متاسفانه اکثرا مهاجران کاری درباره حقوق خود معلومات ندارند و نمیدانند که به کجا مراجعه کنند. آنها را با راه فریب و یا بدون آن به امضای سندهای وادار میکنند که در نتیجه آنها ناآگاهانه از دوایشان دست میکشند و بر علاوه در دادگاه روسیه به تامین مهاجران کاری از آسیای مرکزی با ترجمان زیاد میل نشان نمیدهند. о чем собственно идет речь. پلیس مسکو در نسبت شرکت‌داران گردی همایی اعتراضی طبق ماده 213 و برای لطوکوب شهروند تاجیکستان طبق ماده 116 کودکس جنایی روسیه پرونده باز کرده است. نوروز زیکیروف مهاجر لطوکوب شده تاجیک عین زمان در بیمارستان رقم 68 بستری است و نزدیکانش میگویند احتمال تا هفته آینده رخصت شود. گزارش‌های مفصل درباره تحولات اخیر در بازار لوبلینای مسکو را می‌توانید در سامانه ما www.azadi.org پیدا کنید. روز پنجشنبه هنگام سخنرانی پرزیدنت ترکیه رجب طیب اردوغان در یک مهمانسرای شهر نیویورک گروهی سعی کرد برآمد او را خلل‌دار کند. در نتیجه زن و زنی به وقوع پیوست و اعتراضگران از تالار اخراج کرده شدند. در ماه می هم اثنای زیارت رهبر ترکیه از واشنگتن زد و خورد محافظان اردوغان با اعتراضگران آسایشته به عمل آمده بود.
رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. بسیاری از سیاستمداران جهان هشدار می‌دهند که خاورمیانه در روبروی بحران قرار دارد و آن به برگزاری نظرخواهی در کردستان عراق وابسته است. در راستای این همه‌پرسی که باید روز دوشنبه انجام شود، ترکیه و ایران و عراق مخالفت واضح خود را به این رفراندوم بیان کردند. آمریکا و سازمان ملل متحد هم لغو رایدهی را تقاضا نمودند. ولی مقامات منطقه مختار کردستان میگویند این نظرخواهی راهی بازگشت ندارد. خرمون بخوزاده موضوع را ادامه میدهد. در منطقه دهوک که در شرق عراق واقع است، به نشانی پشتیبانی از یک رایپرسی بحث برانگیز استقلال خواهی ولایت کردستان عراق راهپیمایی دایر شد. نظرپرسی به روز دوشنبه 25 سپتامبر تعیین شده است. آنها میبایست که به نظرخواهی الटरनेटिव پیشنهاد کنند، اما هیچ اتفاق نیفتاد. در آوازدهی روز دوشنبه حدوداً 5 میلیون نفر میتوانند در این منطقه دارای ذخیره بزرگ نفت که حالا در داخل عراق از مختاریت برخوردار است شرکت کنند. نظرسنجی‌های اخیر میگوید که در کردستان 80% جمعیت طرفدار تأسیس کشوری مستقل میباشد. ما کردها اسرهای عصر زیر ظلم بودیم. ما باید برای دفاع از حق خود و تشکیل جمهوری کردستان متحد شویم. ترکیه و ایران از مخالفان اصلی برگزاری رایپرسی مختاریت هستند. آنها از فعالشوی نیروهای جدایی طلب کرد هراس دارند. در استانبول نمایش‌های اعتراضی دایر شده نظامیان ترک در نزدیکی مرز عراق مشق‌ها برگزار کردند. پارلمان عراق رایپرسی را غیر کانستیتوسیونی نامیده است. این همه‌پرسی نه تنها به امنیت عراق بلکه به تمام منطقه تهدید می‌کند. نظامیان پیشمرگه کرد برای بیرون کردن جنگجویان گروه به نام دولت اسلامی از شرق عراق نقش کلیدی بازیدند. بعد فروپاشی ارتش عراق در سال 2014 نیروهای کردی برای حمایت شهر کرکوک فراتر از مرز کردستان عراق رفتند. حالا کرکوک و میدان‌های به آن نزدیک نفت به منطقه بحثی تبدیل شده. در صورت صاحب استقلال اعلان گردیدن کردستان میتواند بحث‌های قومی را به وجود آورد. متاسفانه بعد از حمله به دفتر حزب مردمی ترکمنستان از طرف گروه افباشان سلاحدار نزاع به زدوخوردهای مسلحانه پیچید. ایالات متحده آمریکا و سازمان ملل متحد هم از کردهای عراقی دعوت کردند که برگزاری رایپرسی را به تأخیر اندازند، زیرا آن میتواند مبارزه عراق را با جنگجویان گروه به نام دولت اسلامی مشکل کند. مسکو از چنین دعوت‌ها خودداری میکند. شرکت روسنفت راه اندازی لایحه بزرگ مبلغ گذاری را که بر رشد ساحه نفت کردهای عراقی پیش بینی شده است اعلام کرد. همین طریق روسیه به بازیگر اصلی تبدیل می شود که کردهای عراق را برای صاحب شدن به مستقلیت مبلغ گذاری می کند، صرف نظر از آن که این عمل می تواند بحران نو را در خاورمیانه به وجود آورد. برمیگردیم به تاجیکستان. در دادگاه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه مرافع سیفالدین نظرزاده مدیر سابق کتابخانه ملی تاجیکستان ادامه دارد. او به نقض قانون تنظیم و دعوت بر زیاد مهمانان به هنگام برگزاری مراسم عروسی پسرش متهم می شود. نظرزاده در رفت مرافع نماینده اجنسی ضد فساد را به آن گناهکار کرد که در توی هم آش خورد و هم پنهانی نوار برداشته است. نماینده اجنسی در نوبت خود گفته است که آش را نچشید. نظرزاده اولین خادم دولتی است که از روی قانون تنظیم مجازات و از مقامش برکنار گردید. او از آغاز اتهام اجنسی ضد فساد درباره ویران کردن قانون تنظیم را قبول نکرد و تلاش دارد در دادگاه بیگناه بودن خود را ثابت کند. یک زنی روزگار دیده در ноҳияи рӯдакӣ ظاهراً به گوشه فراموشی مقامات محلی رفته است. رجبی سفروی солхӯрда که به گفته خودش 3 جنگ را پشت سر کرده است، حالا در محتاجی به سر میبرد. اسم او فعلا نه در روی خط کمبیزواتان و نه در فهرست افراد درازعمر ذکر نشده است. همکاران ما کوشش نمودند به اصل قضیه روشنی اندازند. یک دولتی برکمال داشتم که همه میگفت که یادیرو پیش شکلک میگیشر بودم من. раҷаби сафарова ки ба гуфтаи худаш 107 сол умр дорад, дар як деҳаи дурдасти ноҳияи рӯдакӣ зиндагӣ мекунад. бо вуҷуди бузургсолӣ бе кӯмаки дигарон мегардад.
شکایت دارد که مقامات خدمت‌هایش را قدر نمی‌کند و هیچ کمک اجتماعی از دولت نمی‌گیرد. گوشتم دادم، پوستم دادم، مولم دادم، گوام دادم، نالکم دادم، زیمم دادم، روغنم دادم، تخمم دادم، همه در دولت دادم. این تا حالی میگیره. من بر نظر میگرفتم که من امروز محتاجم، منتظرم، یا دهنم زورم، گشنیم، تشنیم، من بر نظر نمیگیره دولت. سال تولد رجبی در سند سال 1915 نوشته شده است. خودش و فرزندانش میگویند که پیرزن در اصل سال 1910 به دنیا آمده است و تمام عمر در دهه دوردست و به آبی مینگچر زیسته است. شوهر رجبی سفرова 47 سال پیش درگذشت. 4 فرزند و برادرانش نیز فوتیدند. 5 دختر داشتم. مولا عبدالرحمن رو پروندم. انا خدادرام مرد، انا خرام مرد، خستورم همش مرد. همین 2 بچه دارم. اینی بچه هم میخونه خمای کلبی بایرانه اینمی. بچه کلونم گفتم که اینمی جا اومدنم خدا رفتم ماشین سوار کرد. قدر راه اومدم درختی بسیار سنمینگی چرتا. انم بود بچه ما ورچید. بچه پلوانی زاده داشتم، 5 تا کودک داشت. در جماعت لاهور که دهه رجبی تابع آن است میگویند پیرزن تا کنون مثل 29 فرد دراز عمر جماعت کمک میگرفت. از بس که فرزندانش برای ثبت دوباره به حیث افراد کم بضاعت مراجعت نکردند، او از فهرست کمک گیرندگان افتاده است. لیکن ما نوابسته از این با هیئت کمیسیا که یکی از سالخورده ترین شخصانی جماعت ما سفر و رجبی داخل می شوند، ما حتما رفته از احوال زندگی آن کس خبر می گیریم و به قدر امکان چه که دست ما آید ما با اهل جماعت چگه جماعت کمک خود رو میتیم و برای خطی اویله های کم بضاعت حتما داخل می نماییم. در تاجیکستان برای شخصان کم بضاعت در یک سال 4 مرتبه 100 سومانی کمک پولی میدهند. برای دراز عمرهای مثل بیبی رجبی امتیاز خاص مقرر نشده است و تنها در روزهای جشنها شخصان خیرخواه به عیادتشان میروند و کمک میکنند. در عموم در تاجیکستان 300 نفری از 100 ساله بالا به سر میبرند. در دوشنبه قرار است قبرهای افرادی سرشناس را از боғи айнии ба оромгоҳи лучоп бикӯчонанд. дар ин ҷо дар солҳои мухталиф адибону шахсиятҳои шинохтаи тоҷик садриддин айнӣ, бобоҷон ғафуров, ҷабор расулов ва боқӣ раимзода дафн шуданд. аммо ҳоло шаҳрдорӣ мехоҳад боғро ба макони тафреҳу фароғат табдил бидиҳад. уламои дин дар навбати худ мегӯянд куч додани қабри нафари даргузашта аз назари ахлоқӣ нохушоянд аст, вале дар сурати истисноӣ равост. феълан бо созии ин боғ идома дорад ва аллакай роҳравҳои нав ва фавораҳо сохта шуданд. боғи айнӣ дар шаҳри душанбе охири солҳои 1950-и асри гузашта бунёд шуда, дар он ҷо нахуст ҷасади садриддин айнӣ дафн гардид. баъдан одат шуд ки чеҳраҳои обрӯманди кишварро дар оромгоҳи лучоп ба хоб супоранд. ва дар Тоҷикистон афзоиши ба якбораи қимати маводи сӯхти газу бензин ба мушоҳида мерасад. дар тӯли як моҳи ахир нархи 1 литр бензини нави 95 аз 6 сомониву 50 дирам то ба 7 сомониву 25 дирам боло рафтааст. дар зимн дигар нави бензин ҳам қимат шудааст. гази моеъ ки яке аз серистеъмолтарин маводи сӯхт дар Тоҷикистон ба шумор меравад ва аксари кӯли мошинҳои хидматрасонӣ ва таксиву микроавтобусҳо бо ин нави сӯзишворӣ ҳаракат мекунанд аз 3 сомонӣ то 3 сомониву 90 дирам ва ҳатто дар бархи манотиқ то 4 сомонӣ боло рафтааст.
фурӯшандаҳои маводи сӯхт мегӯянд сабаби аслии қиматшавии газу бензин камчини дар воридот аст, аммо дар кулли нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт газу бензин фаровон ба назар мерасад ва навбатпоӣ барои хариди сӯзишворӣ мушоҳида намешавад. 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад, аммо шумо метавонед ба вебсайти мо www.ozodi.org биравед ва бо тозатарин хабару гузоришҳо ошно шавед. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ. дастрас аст. худо нигаҳдор.